اینجا رو دوست داریم؟ جاش خیلی برام مهم نیست، ولی وقتی بهم گفتی بیام اینجا معنیش اینه که دیگه برات مهم نیست این رستوران بغل شرکت تو امکان داره کسی ما رو با هم ببینه. یعنی این که داری به خودمون جدی تر فکر میکنی. گفتی یه چیز مهمی قراره بهم بگیم. خب؟ خب آره دیگه، خواستم همین چیزها رو بهت بگم. مگه مهمتر از اینم هست؟ ببخشید. الو، سلام امیر. سلام. چی شد؟ ازت خبر نداشتم، نگران شدم. گفتم شاید دوباره با هم درگیر شده باشیم. نه دیگه، سراغ من نیومدن. یعنی پرونده آقا بسته شد. بعید میدونم دو نفر یه پول قلمبه‌ای بریزن به حساب یه شرکت و بعد بذارن همینجوری برن. منم همینو میگم. راجع به این موضوع حسابی تحقیق کردم. ولی میخوام هیچ اقدامی نکنم. بذارم قدم اول خودشون بردارن. فکر بدی نیست. فقط یه موضوع دیگه. چی؟ راجع به اون گاف صندوقی که گفتم تو خونه است. خب وسایل توش چیکار کنم؟ فعلا بذارم همونجا باشم. نگرانم برای مهسا و ماهرخ مشکلی پیش بیاد. بذار راجبش فکر کنم. فرمارس. خیلی ممنونم. باشه، ممنون. خداحافظ. خداحافظ. ببخشید. خواهش میکنم. کی بود؟ یکی از دوستای قدیمی. من میشناختمش؟ فکر نمیکنم. باشه، حالا غذا تو بخور، بیا ساره دارم. وای وای، ببخشی تو رو خدا، گند زدن. چیزی نیست، الان میرم تمیزش میکنم. نفهمیدی به هم چی میگفتم؟ نه، چه فکری کردی تو؟ به محض اینکه تلفنش زنگ زد از پشت میز بلند شد رفت یه گوشه که من صداشو نشنوم. نپرسیدی کی بود؟ چرا؟ پرسیدم، اونم گفت یکی از دوست داشته. منم لیست تماساشو نگاه کردم. تو همه این مدت که مرخصی بود و رفته بود سفر، تنها شماره رو که گرفته بود همین بود. اونم چندین بار. به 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 به، آفرین داری دختر خوب. این دختر خوب آفرین کمشه. پرونشو روت هم زیاد نکن. این دختر خوب روش هم زیاده، اطلاعاتش هم به درد بخوره. فقط از کار بی جیر و مواجب چی خوشش نمیاد. دفعه بعد که اومدی حساب میکنیم. اگه این دفعه حساب نکنی دفعه بعدی وجود نداره. این فقط یه شماره تلفنه که روی تکه کاغذ نوشتی. میخوای 10 تا از اینا برات بنویسم؟ خودت میدونی که اینجوری نیست. امتحانش مجانیه. فقط یه پالس تلفن برات میفته. خودت زنگ بزن باش حرف بزن. دیوونگی نکن. شمارت میفته رو گوشیش. ممکنه خطری باشه. آره رسول خان، دیوونگی نکن. همه دیوونگی‌ها رو بذارید برای بنده. خودتونم بشینید آماده خوری کنین. اطلاعاتو من میارم. شما هم میرید برای بالادستیاتون پوز میدید و خودتونو شیرین میکنید. باشه، حرفی نیست. ولی بیمایه چی؟ فطیره.
چقدر این خونه امشب سرده. اینجا دیگه گرم نمیشه. امیرعلی تو امشب چته؟ شامم که نخوردی، گشنت نیست؟ میخوای غذا رو گرم کنم با هم بخوریم؟ نمیخوای حرف بزنی؟ گفت پرونده‌ای وجود نداره، گفت جرمی ثابت نشده، گفت مرگ مریم تصادفی بوده. سرنگ شکوری؟ گفت من دیگه اجازه ندارم رو پرونده کار کنم. بهتره به حرفش گوش کنی. چرا؟ چون اون موافقته، چون همیشه هوا تو داشته. موافقمه چرا مانع کارم میشه؟ چرا نمیذاری این پرونده به جریان بیفته؟ شاید چون به اندازه کافی مدرک علیه اونا جمع نکردی، به همین سادگی. شاید خودشم به اونا هم دست، شاید چون فهمیده من چیزایی میدونم. امیرعلی میفهمی داری چی میگی؟ هر کی سرنگ شکوری نشناسه تو که خیلی خوب میشناسیش. چرا انقدر اصرار داره؟ چرا انقدر اصرار داره که مرگ مریم تصادف بوده؟ برای اینکه تصادف بوده. تصادف بوده یا جنایت؟ امیر جان سرنگ شکوری که بد تو رو نمیخواد، ولی نمیفهمه من چی میکشم. چون هر وقت از سر کار برمیگرده خونه زنش تو خونه است، منتظرشه، بچهش میدوه جلوی پاهاش، بغلش میکنه. معلومه نمیتونه حال منو بفهمه. آنی من هنوز صدای خنده های مریم تو گوشام، جای دستاش روی این مبل و روی این دیوارا هست. هنوز هر وقت دلم تنگ میشه میرم اون جایی که قبلا با هم دیگه میرفتیم، نیمکت معروف پارکمون. روزی 30 بار این گیاها رو آب میدم به عشق مریم. بس کن، تو با این کارت خودت رو به این میبری. مریم مرده. نه آنی، نه مرده، کشتنش. زنم و بچه‌مو کشتن چون من سر نخ پیدا کرده بودم. بهش گفتم مریم خانومم نرو سر کار، ماهای آخرته. گفت یه هفته دیگه میرم امیر، بعدش مرخصی میگیرم. آنیه دلم خیلی براش تنگ شد. امیرعلی هیچی نگو، هیچی نگو هانی، نمیخوام که چیزی بشنم. الان دیر وقته، تو هم بهتر بری. من امشب خیلی اخلاقم گنده، بیشتر اذیتت میکنم. حالا فرمارز
سلام. ببین من خیلی فکر کردم. راست میگی. چیزی که تو گاف صندوقات پیدا کردی ممکنه واسه زن و بچه‌ات دردسر درست کنه. بیارشون پیش من. یه جای امن دارم که قایمشون کنیم. فردا صبح اول وقت. بیرون نمیرم تا بیای. تشکر لازم نیست. خداحافظ. کی به تو اجازه داده بیای توی خونه؟ آقا اینجا خونمه، من دزد نیستم. اینجا خونه تو بود ولی دیگه نیست. ببخشید شما؟ یعنی من نمیشناسی؟ من یه مشکلی برام پیش اومده. بله ماهرخ به من گفت ولی من باور نمیکنم. الان نیست باز چه کلک زدی اینطوری میخوای از زیرش دری؟ اینطوری نیست، باور کنید. یه بار باور کردم تا عمر دارم پشیمونم. 10 سال پیش به من گفتی به من اعتماد کن. بهت اعتماد کردم، یه دونه دخترمو دست سپردم. نتیجه اعتماد من به تو این شد. فهمیدم شما پدر ماهرخ هستین. جمع کنین بازی‌ها رو. از اینجا برو بیرون تا به پلیس زنگ نزدم. باشه میرم. این چیه داری به خودت میبری؟ مسئله شخصیه. تو حق نداری همطور سرت بندازی بیای توی خونه که هیچیش متعلق به تو نیست. مارو خودش به من کلید داده. دقت کرده باشی من هنوز وسیله‌امو کامل جمع نکردم. اگر قرار باشه چیزی از این خونه بری بیرون باید با حضور خود مارو باشه. برای چی؟ برای اینکه تو مارو افخت رو دخترم بعد از 10 سال نشناخته. ولی من خیلی وقت دست خوندم. از کجا معلوم تو این جوه وسایل شخصی تو باشه؟ شاید چیزی باشه که متعلق به مارخه. چیزی که مارخ نخواسته اونو بده. من فکر میکنم شما دیگه دارین زیادی تو کار مداخلت میکنین. ای کاش دخالت کرده بودم. هم موقع که نصف خونه به اسم ماهرخ بود با دوز و کرکت چنگیش در آوردین. هم موقع که به اسم شرکت و کار معلوم نبود چه غلطی میکنین. حالا من اگه قرار باشه این جبه از این خونه بره بیرون من باید بدونم تو چیه. من خودم با ماهرخ حلش میکنم. گفتم بده به من. وقت بازی فراموشی تو باور نکردم. من میخواستم این از این خونه ببرم بیرون تا برای مهسا ماهرخ مشکلی پیش نیاد. از اینجا برو بیرون. از زندگی دخترم نوم برو بیرون. اونا رو وارد بازی کثیفت نکن. برو بیرون. هر کی بوده خیلی کارش داره تمیزه. باید بسوزونیمش. نه چرا؟ تو که نمیدونی چه اتفاقی قرار واسه بیفته. شاید یه وقت لازم بشه با پاسپورت جعلی یه مدت خودتو گم و گور کنی. نمیخوام دست پلیس بیفته. آخه مدرک جرمه. پلیس برای چی؟ پیش منه دیگه. چی داری؟ مشکل اصلی اینه.
بسپارش به من. اگه قرار باشه تو درد سر بیفتی، پلیس خونه تو رو میگرده. کاری با خونه من نداره. اینجوری خیلی داری خطر میکنی. چجوری ازت تشکر کنم؟ اینجور موقع هم میگم ممنون رفیق. ممنون رفیق. بذاری سر جوش. پاشو برو، خیالت هم راحت بشه. اصلا شطور دیدی ندیدی؟ بچه‌م چطوره خانم دکتر؟ خوبه. خوشبختانه تونستیم هم مادر رو هم بچه رو نجات بدیم. الان به هوش اومده. میان تو بخش. خیلی متشکرم. خواهش میکنم. بفرمایید. متشکرم. سلام بابا. سلام بابا. اینجا چی کار میکنی؟ من کلاس نداشتیم. بعد از ظهر کلاس دارم. باید کار واجبی دارم. بابا من الان خیلی کار دارم. شب میام خونه با هم صحبت. گفتم که باید کار دارم. تو محوطه با این منتظرت. شده بابا؟ چرا کلید خونه تو دادی به فرامرز؟ اومده بود تو خونه؟ چرا کلید خونه تو میدی تا اون هر موقع دلش خواست اون خونه رفت آمد بکنه؟ وسایلاش تو خونه است بابا. یه وانت میگیرم تمام آتشخالاشو بار میزنم میفرستم براش. چتون شده؟ یعنی بعد از 10 سال هنوز نفهمیدی فرامرز کیه؟ یادت رفته چه بلایی سرت آورد؟ یادم نرفته ولی اون بازیشه دختر. بازیش نیست بابا، من با دکتر رضوی حرف زدم. میخوان شما هم باهاش حرف بزنید. اون الان هیچ گذشته ای نداره. حتی اگر حق با تو باشه، حتی اگر اون همه چی رو فراموش کرده باشه، این بی‌معنا نیست که اون یه آدم دیگه ای شده. کاش بودیم میدیدیم وقتی فهمید که از هم جدا شدیم چه حسرتی تو نگاهش بود. کاش که تا اونجا بودی و اونو با حسره میدیدی، وقت باورت میشد که خیلی خوشگلی. اسلحه؟ آره، کنار گاف صندوق. اگه اون همه چی رو فراموش کرده، هیچ اسمی یادش نمیاد، چطور رمز گاف صندوق رو فراموش نکرده؟ باید باش حرف بزنم. تو همچی کاری نمی کنی. تا آخری ما فرصت داری تا تمام کارات رو سریز کنی. دیگه نمیذارم اینجا تنها باشی، با خودم میبرم. ولی مهندس بازم شما حرف خودتونو به کرسی نشوندید. توافق کردیم با این تغییراتی که قرار تو نقشه ساختمون اتفاق بیفته، این رقم جدید کاملا منطقیه. خدا کنه که تو این بازار پرنوسان ما فقط مسئله کم نیاریم. نه شما کم نمیاریم. به آقای مرادی هم گفتم قراردادتون رو تنظیم کنه، زنگ میزنه بیاین برای امضا بسازید. دست شما درد نکنه. مهندس جون هر گلی زدی انگار سر خودت زدی. مختصین به سلامت. قربانت خانم، خدا نگهدار. خدا حسن باشه. ممنون. این فایل اسامی کارمندا رو بدید من. رو سیستم اتاقتون نصبه. ممنون. کارمندا نمیدونم چی کار داره. چه میدونم؟ میخواد ببینه شرکت چند نفر کارمند دارد. داره تهدید نینو میکنه؟ نه بابا خدا نکنه. تو که جاپات سفت ما بدبخ شدیم به فکر زن و بچه همون. نمیدونم تو گرفتاری شدیم و دست این تهدید نیرو دارن میکنن. چی؟ تهدید نیرو؟ ای بابا این همه شانس ما.
گفتیم مش قربون کمکت کنه. مش قربون خودش هزار تا کار داره. سلام، خسته نباشید. سلام. زود اومدی خونه؟ شما میدونستید زن امیرعلی کارمند شرکت ما بوده؟ نه، ما چیزی نمیدونستیم. زن امیرعلی؟ امروز عکسشو توی لیست کارمنده شرکت دیدم. ولی شما گفته بودین که اونو تو بیمارستان دیدین اتفاقی. آره، اومده بود ملاقات یه نفر دیگه، ما اتفاقی دیدیم. یعنی نمیدونسته زنش همکار ما بوده؟ خیلی ها نمیرن محل کار همسرشون که ببینن همکاراش کیه. بعدش که فهمید من اونجا کار میکنم چرا چیزی نگفت؟ اصلا من نمیدونم تو چرا اینقدر خودتو وابسته امیرعلی کردی؟ محبوب، این حرفا چیه؟ امیرعلی هیچی برای فرامرز کم نذاشته. آره، هرچی ازش خواستم برام انجام داده. ولی من انقدر بهش فرصت ندادم که حرف بزنه. انقدر من براش حرف زدم که اون الان خیلی چیزا راجع به من میدونه، ولی من هیچی ازش نمیدونم. حتی نمیدونستم زنش همکار من بوده. امیرعلی، مثل تو به نظر میاد آدم تنهاییه. ولی فرامرز تنها نیست. توی شرکت کلی دوست و همکار داره. نه مادر، اونم مثل من تنهاست. امیرعلی هم حتما توی محل کارش دوست و رفیق زیاد داره، ولی توی این مدتی که رفتم خونشون غیر خواهرش هیچ کس دیگر رو ندیدم. هانیه؟ مگه برگشته ایران؟ فکر کردم ازش خبر دارین. تا قبل از مرگ پدر مادرش گاهی به هم سر می‌زدیم. پس پدر مادرش هم مردن؟ آره، چند سال پیش مادرش فوت کرد. به فاصله چند ماه پدرش سکته کرد و رفت. من چه رفیقی بودم. انقدر غرق مشکلات خودم بودم که نفهمیدم امیرعلی هم ممکنه حرفایی برای گفتن داشته باشه. حالا هم دیر نشده. شما دوتا تازه هم دیگره پیدا کردیم. من میرم خونه امیرعلی. خب مادر بذار فردا برو. نه مادر، الان نوبت امیرعلیه. بعد برم بشینم پای قصه‌اش، پای درد دلاش. میخوام بفهمه که منم رفاقت عالیمه. شب کی برمیگردی؟ شاید موندم، فردا تعطیله. میخوام بشینم اینا قدیما تا صبح درد دل کنیم. میخوام بذارم برام حرف بزنه. میگفتش که قدیم وقتی دلمو میگرفته میرفتیم کوه. شاید اصلا فردا رفتیم کوه. فقط نباید دست خالی برم پیشش. من تو شبای